وای مامان، انقدر این دختر رو ترسوان که نپرس. تو قایق همشون داشتن سکته میزدن. شما که منو میشناسی، من نصف شبم میرم تو آب. اینقدر میترسیدن که لاک پشت نیاد تو آب، مار نیاد، حشره نیاد. از کجا بیاد؟ مگه تو دیوونه ای دختر؟ معلومه که هستم، یکم. خودتونم میدونین. در کل خیلی خوش گذشت. راستی میدونین سر قبر نوریم رفتم؟ خیلی خوشگله. سرکار خانم، شما چت شده؟ حواست کجاست؟ همینجا. سلام دایی. سلام بابا جون، خوش اومدی. دخترم، یکی از دوستای قدیمیم اومده دیدنم. فشار خون شکم بالاست، میای یه نگاهی بندازی؟ الان میام معاینه‌شون کنم. این کدوم دوستته؟ یکی از دوستای قدیمیمه دیگه، ابرار. اومده دیدنم. این کدوم دوسته باباست؟ من که نمیشناسمش. هست دیگه، دوست قدیمیشه. هم باشه. مامان، پسرا چه رفتارای عجیبی میکردن؟ نصف شب میرفتن تو آب. صداش کردم، الان میاد. سلام عمو جان. علیک السلام. حالا چطوره؟ من خوبم، ممنون. بیایید دستتون رو بدین فشار خونتون رو یه چک بکنم عمو جون. یکم نگران شدم. نیازی نیست نگران باشین. یه ذره بالاست، ولی اصلا نگران نباشین. الان بهتون دارو میدم، حالتون بهتر میشه. فقط لطفاً استرس رو از خودتون دور کنین که بهتر شین. الان میرم براتون آب میارم. کاش همه دکترها این تو باشه. وقتی میبینیشون همه ی دردات یادت بره، نه؟ الان میام. ممنونم. این دختر بزرگته، آره؟ نه این ربابه، دختر خواهر مرحومم بشیره. آره، الان یادم افتاد. بعد از مرگ بشیر و خاور، رباب از بچگیش با ما زندگی میکرده. نیایش و امیر عین خواهر بزرگشون میدوننش. الانم که ماشاءالله دکتر شده. آها، یه سوال داشتم. نامزد که نداره؟ نه تا الان داشت درس میخوند. الان دیگه به فکر ازدواجشه. نه فکر تو بذار برای خودت. یعنی چی؟ یعنی اینکه من این دختر رو خیلی برای پسرم زینال پسندیدم. تحصیل کرده است، پسر خیلی خوش قیافه، یه تنها وارث کل ثروتونه. حتما میاد ببینش. ابرار، تو یه ذره عجله نمی کنی؟ آخه برای این چیزا که هول تصمیم نمیگیرن. بعدشم این کارا رو خانوما باید انجام بدن. آره خب، حتما فردا خانم و دخترمو میفرستم بیان خونت. اونا رو ببین و با خانوادت صحبت کن. باشه، خوبه. چای تو بخور، بفرما. باشه. رباب جون میخواستم اینو بپرسم که داری میری بیمارستان؟ آره بگو. خب من خودم میرسونمت. تو رو هم با هم حرف میزنیم. امیر الان اصلا حوصله حرف زدن ندارم، تازه دیرم هم شده. خب حرف میزدیم. برو. مامان. چیه پسرم؟ من یه کار واجب باتون دارم، ولی نمیدونم که درکم میکنین یا نه. چرا درکت نکنم؟ خب من مادرتم، بگو حرفتو بزن. مامان، رباب. وای نفیسه، بفرما. امروز به آرزوت رسیدی. چند روز پیش که برای ازدواج رباب نگران بودی، امروز این نگرانیت هم برطرف شد. ابرار احمد برای تک پسرش زینال از رباب خواستگاری کرده.